بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نصلي ونسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صلي وسلم وأنعم وبارك على سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه نجوم الهدى الغر الميامين أمناء دعوته وقادة ألويته ووزراء دولته وأوصياؤه في أمته رضي الله عنهم ورضوا عنه وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من المتبعين لهم بإحسان يا أكرم الأكرمين. اللهم نور قلوبنا بالعلم وصحل أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم يا من هو أقرب إلينا من حبل الوريد، يا فعالا لما يريد، يا من يحول بين المرء وقلبه، حل بيننا وبين من يؤذينا بحولك وقوتك. يا كافي كل شيء ولا يكفي عنه شيء، اكفنا ما يهمنا من أمور الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. با حمد و سپاس و ستایش بیحد بر خداوند متعال و با درود بی پایان بر محمد مصطفی علیه السلام و علی آله و صحبه الکرام و با عرض سلام و ادب شما بینندگان ارجمند در سراسر گیتی، از مؤمنان و صالحان و حقجویان و مصفان، از خداوند متعال تقاضا دارم که در این اوقاتی را که در خدمت شما هستم، آنچه را که برای اصلاح قلوب و افکار و رفتار و گفتار و کردار و خانواده و جامعه و اصلاح دنیا و آخرت من شما مفید می باشد، بر قلب و فکر و زبان بنده جاری نماید و شما سربران ارجمند را و شما برادران خواهران محترم را و شما فرزندان عزیز را از کسانی قرار بدهد که سخن را به خوبی می شنوند و بهترینش را بر می گزینند. بهترین سخن خداوند را شاکریم که ما و شما را در گردش جمع کرده، سخن خداوند می باشد و با دعای به این که خداوند روزها و نمازهای این ماه مبارک را از من شما بپذیرد و با دعای بین که کسانی را که ما را مهمان خانه های خودشون قرار دادن، خداوند خانه های ما و شما را با نور علم و عمل و توحید و قرآن و سنت نبوی منور بسازد و ظلمت و تاریکی شرک و بدعت و خرافه و هران چی از ادبیات حوزه های شرکیه اهل زلالت و بدعت می باشد پاک و مبرا نگه دارد و با دعای به این که چند روزی را که از رمضان باقی مونده است به من شما توفیق جبران مافات را بدهد. در شرح بهترین سخن رسیدیم به آیه شریفه 27 از سوره هود علیه و علی نبینا الصلاة والسلام. تلاوتش را بشنویم
بعد از اون ترجمه و تفسیرش را. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أرادلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. وما نراك إلا بشرا مثلنا. قوم نوح بنوه گفتند که علیه و نبی نسات و سلام ما تو را بیشتر از این که یه بشری مثل ما باشی نمیبینیم و کسانی را که ازت پیروی کردن زوعپا هستند، پغران و ما راضی نیستیم که با اینا یه جا بشینیم. اینا اصلا در سطح و مستوای ما نیستند. بلکه پیغمبران اولین کسانی را که ازشون پیروی میکردن مستضعفان جامعه، زیر دستان جامعه و کسانی که برشون مظلومان جامعه، کسانی که برشون ظلم شده، اونا بودند که اولین ندای اصلاح رو به گوششون میرسید، چون هیچ مانعی بینشون و بین قلبشون نیست. حضرت عبدالله ابن مسعود یا ابو مسعود روایت میکنه که شخصی اومد پیش پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم، با پیامبر صحبت کرد، پاهاش اینجوری میلرزید، بهش گفت که یعنی نترس، من پادشاهی نیستم، من پادشاهی نیستم که از ترس از سخن گفتن با من پاهات بلرزه، من فرزند زنی هستم که فلان غذا رو میخورد، غذای عادی مثلا قدید. این ابن ماجه روایت میکنه. دین درست همیشه اونه که با دست مستضعفان رو بگیره، نه در خدمت متکبران باشه. مسیحیت کلن در خدمت متکبران و قدرت، اصحاب قدرت بوده و هست. در اسلام هم اصلا طبقه بندی نداری، طبقه این و طبقه آن. امیرالمؤمنین خلیفه مسلمانان بود، داخل مسجد شد، گویا ندید دستی که از نمازگزارا رو اصلا به پاش به دستش خورد یا لگد شد، گویا که اونم دردش گرفت، گفت چیت کوری؟ گفت نه کور نیستم. کسی که همراه عمر بود گفت اینجوری با صحبت میکنه؟ گفت نه، از من سوالی کرد کور هستی؟ من گفتم نه. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم چون خودش متواضع بود، شاگردانش هم تواضع یاد داده بود، با برده می نشست، کفش خودش را خودش می دوخت. امروز ما یک دعوتگر، یک عالم سراغ دارید که کفش خودش و لباس خودش و خودش بدوزه؟ اگر مریداش کفشاش رو جفت نکنن میگن ادب بلد نیست. لباسش رو خودش رفو می کرد، گوسفندش رو خودش می دوشید و در منزل هم، در داخل منزل با همسرش همکاری میکرد و حتی آب به گربه میداد و هکذا. انبیا اینچنین بودن، اما متکبران، مستکبران نه، روشون اینطوری نیست. ولسا قرآن میفهمد که تلک الدار الاخره نجعلها للذین لا يريدون علوا في الارض ولا فسادا والعاقبة للمتقین. آن سرای آخرته،
سرای آخرت رو بر کسانی قرار میدیم که در زمین دنبال ولایت مطلقی نیستند، دنبال علو و فساد نیستند و سرانجام با اهل تقوا است. حضرت بلال، بلال حبشی، یه برده حبشی بود و پیش امیه بن خلف، امیه بن خلف یعنی اربابش بود، به اصطلاح صاحبش بود، چون ایمان آورده بود اونو شکنجه میکرد و بلال همش میگفت که احدون احد. حضرت ابوبکر صدیق خواست که اونو بخره و آزادش کنه، رفت پیش امیه بن خلف، پولش رو داد و خواست که اعلان اخوت شو با او بکنه. بعد که خریدش، دست خودش رو زیر بغل بلال گذاشت، گویا که اون موقع این رمز مودت و تصاوی بود، رمز برادری بود. امیه بن خلف، این پدر صفوانه، بیشتر عصبانی شد، گفت به خدا اگر یک درهم میدادید من این رو باید میخریدم. اول گفت به خدا، نگفت به امام، به امامزاده. یعنی مشرکان اون زمان از مشرکان امروزی بهتر بودن. صدیق خواست که شأن ابلال رو برابر بالا، گفت والله اگر 100,000 میخواستید من بهت میدادم. این برادرمه در اسلام، حقا برادر من اینه. اسلام یک طبقه درست میکنه، 10 طبقه درست نمیکنه. این طبقه بندی های جا بشری در اسلام نیست و معیار و مقیاس رفعت انسان تقواشه، طاعتش به خداونده. سعد ابن ابی وقاص وقتی وارد پیامبر مجلس پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میشد، پیامبر به خاطر دوستیش میگفت که هذا خالی فلیرنی من امرون خالهو، این خال منه، دایی منه. کسی همچین دایی داره؟ چون این شخصی رو ابوبکر وقتی که فرمانده لشکر قادسیه کرد بهش گفت که ای سعد، این فریبت نده که گفته میشه که بهت بگن که خال دایی رسول خدا هستید. فالخلق كلهم عند الله سواسیه، مردم همه پیش خداوند مساوی هستند و بین مردم و بین خداوند هیچ قرابتی نیست مگر با طاعتشون، با عبادتشون. یکی از بزرگان قوم در مدینه پیراهن پیامبر خواسته بود در وقت وفاتش و گفتم بهش بدین، ولیکن اون خودش الان در جهنمه، یعنی اندر جسمی اندر آثار هر چقدر به پیامبر نزدیک باشید جز عملت به درد نمیخوره. اون شخص منافق ابن سلول، و ما نراک اتبعک الذین الا الذین هم اراذلنا بادی الرای. بادی الرای یعنی کسان که عجل کردن بدون تفکر و بدون تأمل ایمان آوردن، تعمق نورزیدن، تحقیق نکردن. کافران همیشه سعیشون اینه که دعوت انبیا رو به شکلی مخدوش کنن. کافران و مشرکان بدبینی ایجاد کنن. وقتی اونها رو به سوی خدا دعوت کنن که مقصودش از این دعوت چیه، چی میخواد، قدرت میخواد،
ورزم میکنن هم اراتلون بعد یار را اینایی که ایمان آوردن اتهامشون میزدند که اینا عجله کردن، این ندای جدید رو بررسی نکردن، دوراندیشی نکردن، تدبر نکردن. گفتند که این پیامبر، راجع پیامبر اسلام، قوم خودش رو میخواد جمع کنه بر ما به صلاح حکومت کنه. در صورت که انسان وقتی حق و شنید قانع شد باید اجابت کنه، نه مجال برای شیطان نذاره. یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما یحییکم. ای پروا پیشگان، ای مؤمنان، ای کسانی که با خداوند قراردادی ایمانی بسته اید، استجابت کنید به خدا و به رسول، به آنچه که شما را دعوت به زندگیتون میکنه. یه دعوتی شما را به چیزی دعوت میکنه که شما را زنده میکنه. انسان وقتی قانع شد دیگه دو دل نباشه. و ما نرى عليكم من فضل، بعد گفتن که شما مثل ما هستید، شما هیچ فضیلتی بر ما ندارید. همیشه کفار در مقابل پیامبران همین حرف رو می زدن که مؤمنان از شما بهتر نیستن. امروز ممکن شخصی خودشو مؤمنه بدونه، بگه درسته که من نماز نمی کنم لیکن قلبم پاکه. نماز نمی کنی قلبش پاکه؟ قلبت پاکه؟ روزه نمی گیری قلبت پاکه؟ یادش رفته که نماز ستون دینه. کسی نماز رو به پا داره دین رو به پا داشته، همچنان که پیامبر خدا صلی الله علیه و آله می‌فرماید. برای کسانی که چنین ادعایی میکنن ببینید که با کی همنشینی میکنن، با کی کجا شب زندانی میکنن، تعامل شما مردم چطوره. وقتی چیزی قرض بگیره یا پس میده، این که من قلبم تمیزه اینا حرفه. و ما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. الصفات کفار همیشه تشکیک در دینه و اینجا میگن که ما شما بر ما هیچ فضلی ندارید، بلکه ما گمان میکنیم که شما دروغگو باشید. نعوذ بالله، پیامبران رو متهم به دروغگویی میکنن. قال یا قوم ارایتو ان کنتو علی بینت من ربی. ان شاء الله این آیه رو در جلسه دیگه ادامه خواهیم داد.